دولت هایی که میخواستن بشار اسد را سقوط بکنن دیگر از اون صرف نظر کردن که حالا خودشان اونم گیر کردن، امریکا و انگلیس، که چیکار بکنیم و سیاستشان زیاد واضح نیست که اینا چی میخوان با بشار اسد بکنن. اما موقتا این چنینه که بشار اسد را نمیخوان ساقط بکنن به خاطر همین داعش. لذا در این سیاست ایران داعش بهترین یار و یاور جمهوری اسلامی بودن. دوم بینندگان عزیز، دولت عراق و دولت کردستان عراق، اینها به خاطر خطر داعش خودش انداختن به بغل ایران، در آغوش ایران، و ایران نفوذ و سیطره خیلی بالایی پیدا کرد. نفوذش 10 برابر شد به خاطر داعش در عراق و در کردستان. حضور نظامی و حضور سیاسی خیلی بیشتر پیدا کرد و نفوذش خیلی از سابق بیشتر شد به خاطر داعش. بینندگان عزیز، ایران بهترین استفاده را برده از داعش. کی فایده کرد؟ عربستان سعودی فایده کردن؟ نه. کی فایده کرده از داعش؟